سلام، من غزالم. امروز میخوایم با هم یک کوکی رژیمی و بدون شکر و فوق‌العاده خوشمزه درست کنیم. بریم با هم درستش کنیم. برای درست کردن این کوکی نیاز داریم به همزن برقی که اول من همه مواد رو بچه‌ها توی کپشن می‌نویسم، با دقت بخونید و اگر خواستین میتونیم موادتون رو، حالا اگر خواستین میتونید نصفش بکنید میزان مواد رو، یا اینکه میتونید حتی 2 یا 3 برابرش بکنید. خب تخم مرغا رو میریزم داخل همزن. بعد بهش دارچین اضافه میکنم و وانیل. حالا میذارم 1-2 دقیقه با دور تند همزن هم بخوره. بچه‌ها وسطش یه بار دستگاه رو خاموش کنین و یه دورگیری کنین که بعداً بوی ذوب نگیره. خب بچه‌ها ببینین یه مقدار پفکی شد، رنگش هم روشن شد. حالا بهش شیره خرما، انگور یا توت، هر چیزی که داشتین رو اضافه کنین. من در حد مخلوط شدن با دور کند یه مقدار هم میزنم. خب الان کره نرم رو بهش اضافه میکنم. دوباره دستگاه رو روشن میکنیم که مخلوط بشه. خب حالا الان مواد خشکمون رو بهش اضافه میکنیم. مواد خشکمون آرد هست. بیکینگ پودر رو که به آرد اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. و همینطور جوی 2 سرپرک که من یه مقدار آسیاب درشت کردم، نیاز نیست اصلا پودرش بکنین. اینو هم به آرد اضافه میکنم به مواد کوکی. یه مقدارم شکلات چیپسی اضافه میکنم بهش و اجازه میدم که کاملا با هم ترکیب بشه با دور کند همزن. در همین حد که مخلوط بشه کافیه. با لیسک تمامی آردا رو به خورد کوکی میدیم که خمیرمون جمع بشه کامل. خب بچه ها الان خمیر کوکیمون آماده شده و باید بذاریمش داخل یخچال نیم ساعت 1 ساعت استراحت بکنه و بعد بیایم با هم دیگه بذاریمش داخل فر. خب بچه ها قبل از اینکه بریم برای اندازه گیری مواد کوکی ازتون میخوام که حتما لایک و سابسکرایب و شیر یادتون نره، برای دوستای ورزشکارتونم بفرستین. خب من مواد کوکی رو از یخچال درآوردم. میخوام که به اندازه های 20 گرمی تقسیمش کنم و حتما اینو بدونین که بچه‌ها باید قبل از اینکه داخل فر بذاریدش 1 بار داخل فریزر برای 20 دقیقه نیم ساعت استراحت بکنه و برای اینکه میخوایم دفرمه نشه بعد از اینکه میره داخل فر. خب
خب بچه‌ها گلوله‌های کوکی رو که داخل فریزر گذاشته بودم آوردم داخل سینی بزرگتر گذاشتم. فرم روی دمای 180 درجه از قبل گرم شده. حالا به مدت 10 دقیقه میذارمش داخل فر. بچه‌ها کوکی های ما آماده شد. فقط یه چند تا نکته میخوام راجع به این کوکی ها بهتون بگم. کلا هر زمانی که سینی فرتون رو از فر خارج کردین اجازه بدین یه چند دقیقه تو دمای محیط کوکی ها سرد بشن، چون یه بخشی از زمان پخت کوکی بیرون از فر انجام میشه و اینطوری بافت بهتری داره و خب کوکیتون خراب نمیشه و حالت خمیری نمیگیره. و اینکه یه نکته دیگه هم که میخوام راجع به این کوکی بهتون بگم اینه که نیاز به استراحت آنچنانی نداره این خمیر. اگر تایم دارین نیم ساعت یه ساعت داخل یخچال استراحت بکنه خیلی بهتره، ولی اگر که تایم نداشتین عجله داشتین میتونین به محض اینکه خمیر کوکی آماده شد حالا با اسکوپ یا با هر وسیله که دارین میتونین، یا اینکه بخواین خودتون مثل من اندازه گیری کنین بذارین، میتونین گلوله ها رو آماده بکنین داخل فریزر بذارید و بعد بذارید داخل فر. بچه‌ها اگر که از این آموزش خوشتون اومد ممنون میشم با لایک و کامنت و سابسکرایب از من حمایت کنین. برای دوستای ورزشکارتون، برای بچه‌ای که رژیمن بفرستین، مطمئنا خیلی خوششون میاد. تا آموزش دیگه فعلا خدافظ. برای دوست یه بار دیگه میگم خیلی بد گفتم یه بار دیگه. عالیه، بریم. خیلی خوشمزه است. موهام خوبه، این هی باد میزنه موهاش اینجوری میشه. 3 2 الان زدی بگیره. تا آموزش دیگه فعلا خدافظ.